شما توی راهروی طولانی و نیمه تاریک قدم میزنید. جایی که بوی رطوبت قدیمی و کاغذ کهنه به مشامتون میرسه و انعکاس صدای قدم هاتون تنها صداییه که سکوت رو میشکنه. یهو حس میکنید که تنها نیستید. یه سایه لرزون روی دیوار شکل میگیره و وقتی سرتون رو برمیگردونید با چهره‌ای روبرو میشید که تو نگاه اول کاملا غریبه است. یه مرد یا یه زن با یه چهره مبهم که انگار اون رو میشناسید اما اسمش رو به خاطر نمیارید. اون حرفی نمیزنه، فقط به شما خیره میشه و حضورش یه سنگینی عجیب روی قفسه سینه‌تون ایجاد میکنه. توی یه لایه دیگه از این فضای مرموز یه صدای ترسناک از تاریکی به گوش میرسه. یه گرگ سیاه با چشمایی درشت یا یه مار خونسرد و کشنده که آروم آروم روی زمین میخزه به سمت شما میاد و بهتون حمله میکنه. شما منجمد میشید، قلبتون تو سینه میکوبه و در حالی که میخواید فریاد بزنید اما صداتون تو گلو خفه شده با وحشت از خواب میپرید. این موجودای مبهم، این غریبه‌های بی‌نام و نشان و این حیوانات وحشی مهاجم که شبها به خلوت خوابهای ما حمله میکنن از کجا میان؟ چرا مغز ما باید تو امن‌ترین حالت ممکن، یعنی وقتی روی تخت خواب استراحت میکنیم، همچین سناریوهای ترسناک و تهدیدآمیزی رو خلق کنه؟ کتاب‌های تعبیرخواب سنتی به شما میگن که دیدن غریبه نشونه اومدن مهمونه و حمله گرگ یا مار یعنی یه دشمن تو کمین شماست. اما فروید با یه ایده انقلابی به ما نشون داد که تمام این غریبه‌ها و حیوانات وحشی در واقع خود شما هستید. اونها بخشای تبعید شده، سرکوب شده و ناشناخته روان خودتون هستن که ذهن مجبور شده براشون یک کالبد بیگانه بسازه تا بتونه وارد صحنه نمایش خوابهاتون بشن. امروز قراره یاد بگیریم چطوری با استفاده از قدرتمندترین اسلحه روانکاوی یعنی تکنیک تداعی آزاد مچ ذهنمون رو بگیریم و زبان این غریبه‌های درونمون رو ترجمه کنیم. دنیای تعبیرخواب‌های سنتی سرشار از آدرس‌های غلطه، چون اونها تلاش میکنن برای نمادهای عمیق انسانی یه فرمول ثابت و همگانی بپیچن. برای اونها مار همیشه نشونه ثروت یا دشمنه و غریبه همیشه یه معنای ثابت داره. اما فروید به ما ثابت کرد که این نوع تعبیر خواب کاملا بیفایده و گمراه کننده است. چون که ذهن هر انسان مثل یه اثر انگشت روانی کاملا منحصر به فرده. وقتی شما خواب یه فرد غریبه یا یه حیوان مهاجم رو می‌بینید، ناخودآگاه شما از بانک خاطرات، تروماها، تجربیات دوران کودکی و تمایلات پنهان خودتون استفاده می‌کنه. فرد غریبه تو خواب در واقع یه غریبه نیست. اون یه تجسم از اون بخشایی از شخصیت شماست که فروید و بعدتر یونگ به اون سایه یا بخش‌های پذیرفته نشده روان میگن. وقتی شما ویژگی‌هایی مثل خشم، حسادت، قدرت طلبی یا حتی خلاقیت و جسارت رو تو بیداری به خاطر تربیت خانوادگی یا فشارهای اجتماعی سرکوب می‌کنید، این بخش‌ها از بین نمیرن، بلکه تو تاریکی ناخودآگاه زنده میمونن و وقتی شب‌ها سیستم سانسور ذهن ضعیف میشه، اونها در قالب یه آدم غریبه، یه فرد مبهم یا یه موجود تهدیدآمیز ظاهر میشن تا خودشون رو به شما یادآوری کنن. این غریبه ها در واقع پیام رسان هایی هستن که یه ماسک غریبه به چهره زدن تا سیستم دفاعی شما فوراً اونها رو پس نزنه و به شما اجازه بده تا انتها تماشاشون کنید. به همین ترتیب حضور حیوانات مهاجم و وحشی مثل سگ‌های هار که به شما حمله میکنن یا مارهایی که دور دست و پاتون میپیچن یا گرگ‌هایی که تو تاریکی به سمت شما حمله میکنن و تعقیبتون میکنن، رمزگذاری‌های فوق‌العاده هوشمندانه ذهن برای غرایز سرکوب شده هستند. فروید معتقد بود که روان انسان روی یه آتشفشان از غرایز بدوی و حیوانی به خصوص غرایز جنسی و پرخاشگری بنا شده که فروید اونها رو نهاد یا همون اید نامگذاری کرد. جامعه، فرهنگ و تربیت به ما یاد میدن که این غرایز رو به شدت مهار کنیم.
ما یاد میگیریم که خشم خودمون رو قورت بدیم، شهوت خودمون رو پنهان کنیم و تمایلات وحشیانه و بدوی خودمون رو سرکوب کنیم تا یه موجود متمدن و مؤدب به نظر برسیم. اما این انرژی های غریزی هرگز نابود نمیشن. اونها تو ناخودآگاه انباشته میشن و چون تو بیداری اجازه خروج ندارن، تو خواب تغییر شکل میدن و به شکل حیوانات وحشی و مهاجم برمیگردن. حیوان مهاجم تو خواب در واقع یه انعکاس از همون نیروی حیوانی و غریزی درون خودتونه که از کنترل شما خارج شده و شما تو بیداری از روبرو شدن با اون وحشت دارید. وقتی یه مار به شما حمله میکنه، این مار دشمن خارجی نیست، بلکه ممکنه نمادی از یه میل جنسی سرکوب شده، یه فریبکاری پنهان تو وجود خودتون یا یه حسادت شدید باشه که نسبت به کسی دارید. اما تو بیداری حتی جرأت ندارید اون رو به خودتون اعتراف کنید. گرگ یا سگ مهاجم اغلب یه نماد از پرخاشگری‌ها و عصبانیت‌های فروخورده‌ایه که در طول روز زیر نقاب لبخند پنهان کردید. و حالا این انرژی به شکل یه موجود درنده به سمت خودتون برمیگرده تا به شما هشدار بده که این حجم از خشم داره روان شما رو از درون تیکه تیکه میکنه. برای اینکه بتونیم این غریبه ها رو شناسایی کنیم و از زبان حیوانات وحشی خواب هامون رمزگشایی کنیم، باید بزرگترین و اصیلترین ابزار روانکاوی یعنی تکنیک تداعی آزاد رو یاد بگیریم. فروید این تکنیک رو بعد از کنار گذاشتن هیپنوتیزم ابداع کرد و اون رو بنیان روانکاوی قرار داد. مفهوم تداعی آزاد خیلی ساده، اما اجرای اون نیازمند شجاعته. این تکنیک یعنی رها کردن ذهن از هر گونه کنترل، قضاوت، منطق و فیلتر اخلاقی. تو حالت عادی وقتی ما به یه چیزی فکر میکنیم، یه سانسورچی تو مغزمون مدام میگه این فکر زشته، این فکر بی ربطه، این فکر احمقانه است و جلوش رو میگیره. تو تداعی آزاد ما عمدن این سانسورچی رو مرخص میکنیم. هدف اینه که شما یه کلمه یا یه تصویر از خوابتون رو بردارید و بدون هیچ تفکری اولین کلمات، خاطرات، احساسات یا تصاویری که به ذهنتون خطور میکنه رو پشت سر هم ردیف کنید. حتی اگه به شدت بی ربط، مسخره یا حتی غیر اخلاقی به نظر برسن. با این کار شما عملاً تعبیرخواب‌های سنتی رو دور می‌ریزید و شروع به ساختن تعبیرخواب شخصی ناخودآگاه خودتون می‌کنید. شما متوجه میشید که مثلا کلمه گرگ برای شما معنای کتابی دشمن رو نداره، بلکه ممکنه شما رو یاد لحن خشن معلمتون تو دوران کودکی بندازه. و یا شاید یاد حس قدرتی بیفتید که سالها پیش توی موقعیت خاص از دست دادید. حالا بیایید قدم به قدم یاد بگیریم که چطور باید این تکنیک رو بعد از بیداری تو اتاق خواب خودمون پیاده کنیم. وقتی خوابی دیدید که تو اون یه فرد غریبه یا یه حیوان مهاجم وجود داشت و بر اساس آموزشی که تو قسمت اول دادم اون رو یادداشت کردید، یه کاغذ سفید بردارید و تو بالای کاغذ اون نماد یا تصویر خاص رو بنویسید. مثلا بنویسید یه مرد غریبه با بارونی سیاه یا یه سگ هار که پاچم رو گرفت. حالا زیر اون یه ستون خالی باز کنید و چشماتون رو برای چند ثانیه ببندید. روی اون تصویر تمرکز کنید و به محض اینکه چشماتون رو باز کردید شروع کنید به نوشتن اولین کلماتی که به ذهنتون میان. به خودتون اجازه ندید که فکر کنید، فقط بنویسید. اگه با دیدن سگ یاد کلمه مدرسه، بعدش ترس، بعدش ناظم و بعدش تنهایی و بعدش احساس بی‌پناهی افتادید، دقیقاً همین زنجیره رو یادداشت کنید. این زنجیره تداعی‌ها همون نخیه که شما را از محتوای آشکار خواب به محتوای پنهان خواب هدایت میکنه. تو این مسیر 3 سوال کلیدی وجود داره که باید بعد از نوشتن تداعی‌ها از خودتون بپرسید تا مچ ذهنتون رو بگیرید. سوال اول، این غریبه یا این حیوان چه احساسی رو تو من بیدار کرد و من این احساس رو این روزها تو کدوم بخش از زندگی واقعیم تجربه میکنم؟ سوال دوم، اگه این فرد غریبه یا این حیوان وحشی یکی از ویژگی‌های پنهان خود من باشه، اون ویژگی چیه؟ و سوال سوم، این موجود تو خواب چه کاری انجام داد که من تو دنیای بیداری آرزو دارم انجام بدم اما به خودم اجازه نمیدم؟
پاسخی که به این سوالات میدید اولین خشت‌های کتاب تعبیرخواب شخصی شماست که تمام کتاب‌های تعبیرخواب دنیا در برابر اون بی‌ارزش میشن. برای اینکه ببینید این مکانیزم چطوری تو واقعیت معجزه میکنه، میخوام یه کیس واقعی و فوق‌العاده جالب دیگر رو براتون تعریف کنم. خانم جوانی که به عنوان وکیل توی مؤسسه بزرگ کار میکرد و به عنوان یه فرد خیلی آروم، مهربون، مبادی آداب و فداکار شناخته میشد. اون یه مدتی بود که دچار کابوس‌های تکراری شده بود. اون تو خواب میدید که توی جنگل تاریک پاییزی قدم میزنه و یهویی یه پلنگ بزرگ با چشمایی وحشی و دندونایی تیز از پشت درخت‌ها بیرون میاد و به اون حمله میکنه. اون تو خواب جوری از دست این پلنگ فرار میکرد که با تپش قلب شدید و وحشت از خواب میپرید. تعبیرخواب‌های سنتی به اون گفته بودن که این پلنگ یه زن حسود تو محیط کارشه که میخواد به اون ضربه بزنه و این تعبیر باعث شده بود که اون نسبت به تمام همکاران زنش شکاک و بدبین بشه و اضطرابش چند برابر بشه. وقتی اون به سراغ روانکاوی اومد، ما تعبیرخواب‌های سنتی رو کنار گذاشتیم و از تکنیک تداعی آزاد استفاده کردیم. از اون خواستم کلمه پلنگ وحشی رو بنویسه و بدون فکر کردن تداعی‌هاش رو بگه. کلماتی که اون پشت سر هم گفت اینا بودن: تیز، بی‌رحم، پاره کردن، قلمرو، من مال خودم رو میخوام، عصبانیت و جیغ زدن. وقتی این زنجیره کلمات رو بررسی کردیم، از اون پرسیدم که تو زندگی بیداریت کجا دلت میخواد بی‌رحم باشی، کجا دلت میخواد از قلمرو دفاع کنی و جیغ بزنی. یهویی چشماش پر از اشک شد. اون اعتراف کرد که تو مؤسسه حقوقی رئیسش ماهاست که حق و زحمه و پاداش کارهای سخت اون رو پرداخت نکرده و کارهای اون رو به نام خودش ثبت میکنه. اما این خانوم به خاطر تربیت خانوادگیش که همیشه به اون یاد داده بودن یه دختر مؤدب، مطیع و صبور باشه، خشم خودش رو کاملا سرکوب کرده بود و هر روز با لبخند به محل کار میرفت. اون پلنگ وحشی تو خواب هیچ دشمن خارجی یا همکار حسودی نبود. اون پلنگ خشم و پرخاشگری سرکوب شده و کاملا طبیعی خود این خانوم بود که تو دنیای بیداری اجازه نداشت بیدار بشه. ناخودآگاه اون این انرژی خشم و میل به دفاع از قلمرو رو به شکل یه پلنگ درآورده بود. نکته جالب این بود که چون اون تو بیداری از خشم خودش میترسید، تو خواب هم از این پلنگ فرار میکرد. وقتی اون یاد گرفت که با کمک روانکاوی خشم خودش رو بپذیره، ابراز وجود کنه و تو دنیای بیداری جلوی رئیسش بایسته و حقش رو بگیره، اون پلنگ وحشی تو خوابهاش دیگه به اون حمله نکرد. در واقع تو آخرین خوابی که دید، پلنگ آروم تو کنارش راه میرفت، چون که دیگه اون انرژی سرکوب شده حالا تو جای درست خودش، یعنی تو بیداری و برای دفاع از خودش به کار گرفته شده بود. این قدرت تداعی آزاده، ابزاری که دشمنای خیالی خوابهامون رو به متحدای واقعی زندگیمون تبدیل میکنه. یادت باشه خودآگاهی یه مسیر هموار و راحت نیست. مواجهه با غریبه‌ها و حیوانات وحشی درون نیازمند شجاعته. فروید به ما یادآوری میکنه که ما هر چقدر بیشتر تلاش کنیم، بخش‌های تاریک، غرایز، خشم‌ها یا تمایلاتمون رو پنهان کنیم، اونها قوی‌تر و درنده‌تر میشن و تو قالب کابوس‌ها، اضطراب‌ها و نشونه‌های عصبی تو بیداری مچ ما رو میگیرن. خواب‌های شما آینه تمام نمای لایه‌های زیرین ناخودآگاهتون هستن. تداعی آزاد به شما اجازه میده که این آینه رو پاک کنید و بدون ترس به چشمای غریبه‌های درونتون زل بزنید. از امروز وقتی یه غریبه رو تو خوابتون دیدید، از اون فرار نکنید. بیدار که شدید، روی کاغذ از اون بپرسید تو کدوم تیکه از من هستی که فراموشش کردم. وقتی حیوانی به شما حمله کرد، بپرسید کدوم غریزه و انرژی حیاتی رو تو خودم زندانی کردم که حالا داره دیوارهای ناخودآگاهم رو میشکنه. حالا من از شما میخوام که به کابوس‌ها و خواب‌های اخیرتون فکر کنید. آیا یه غریبه مبهم یا یه حیوان مهاجم تو خواب به سراغتون اومده؟ اولین کلماتی که با فکر کردن به اون تصویر بدون هیچ فیلتری به ذهنتون میاد چیه؟ این کلمات و تجربه ها رو تو بخش کامنت ها بنویسید تا تو قسمت بعدی یاد بگیریم ذهن چطوری با تکنیک عجیب فشرده سازی چند تا خاطره و آدم مختلف رو توی تصویر ترکیب میکنه تا ما رو گمراه کنه.
سفری که با هم شروع کردیم تازه به جاهای هیجان انگیزش رسیده. همراه من باشید.